درخشش خورشید بیفروغی که در آسمان بی انتها پدیدار می شود به واسطه دستان توانمند توست ای اهورا. رضا ابراهیمی هم از کانال یوتیوب کالج باستانی، ارادتمند همه شما خوبان فرهیخته، عرض ارادت دارم خدمت همه شما سروران و فرهیختگان. رضا ابراهیمی هستم از کانال یوتیوب کالج باستانی. دوستان گرامی، ما یک سری اشاراتی رو داریم در بیزانس. بیزانس همون روم باستان هست که بعدها به یهودیان مشهور شد. در هر حال اشارات و نشانه های بیزانسی رو خدمتون عرض میکنم تا آشنایی مختصری پیدا بکنید با این علائم و نشانه ها. یکی از اون علائم و نشانه ها دوستان گرامی مار هست، ستاره، شمعدان، شمشیر با غلاف، شعله آتش، سنگ هرم، مثلث، دایره و خدمتتون عرض بشه که یک سری شیارهای روی سنگ. و اما حیواناتی رو هم داریم که این حیوانات مختص به بیزانس هستند، مختص به رومیان باستان و یهودیان هستند. این حیوانات رو اگر مشاهده کردید، قوانین یهودیان رو در نظر بگیرید. لاک پشت، مارمولک، قورباغه، عنکبوت از حیوانات بیزانس هستند. گوسفند، انواع پرندگان مثل جغد و شاهین و گنجشک و قناری. دوستان گرامی، اینها از علائم و نشانه های بیزانس هستند. شتر، سوسمار، خدمتتون عرض بشه که سر شیر از علائم بیزانس هست. سر گوسفند، خدمتتون عرض بشه سر شتر، پای شتر، اعضای انسان، چشم، پا، دست، اعضای تناسلی، خدمتتون عرض بشه نعل اسب، اینها از علائم بیزانس هستند. همینطور تاج از علائم بیزانس هست. خدمتتون عرض بشه که یک سری موارد دیگه مثل مثلثی که من فکر میکنم گفتم، خورشید از علائم بیزانس هست و چیز دیگه به ذهنم نمیرسه. قورباغه، عنکبوت، سوسمار، شتر، شیر، گوسفند، انواع مارها و پرندگان مثل خدمتتون عرض بشه که شاهین و گنجشک و قناری. در هر حال این علائم و نشانه ها رو که دیدید، اینها از علائم و نشانه های بیزانس یا رومیان باستان هستند که قواعد و قوانین خاص خودشون رو دارن. لایک و سابسکرایب یادتون نره. عذرخواهی میکنم از صداهایی که نباید به گوشتون میرسید و آزرده خاطرتون کرد، من عذرخواهی میکنم. مثل همیشه، دعای همیشه، امضای خدا پای تمام آرزوها و رویاهای شما نازنینان. حق نگهدار.